سلام به همگی. امروز میخوایم بریم سراغ یه موضوع خیلی جالب و البته مهم تو دنیای نرم افزار. میخوایم بفهمیم این میکروسرویس ها که این همه ازشون میشنویم دقیقاً چی هستن و چطوری دنیای تکنولوژی رو زیر و رو کردن. خب تا حالا از خودتون پرسیدین چرا شرکت‌های غولی مثل نتفلیکس و آمازون اپلیکیشناشون رو تیکه تیکه میکنن؟ جوابش خیلی ساده است. میکروسرویس ها. ولی برای اینکه واقعاً بفهمیم چرا این کار انقدر مهمه، باید اول یه قدم برگردیم عقب و ببینیم قبلا نرم افزارها چطوری ساخته می‌شدن. خب همه چیز از یه چیزی به اسم معماری مونولیتیک یا یک پارچه شروع شد. این روش سنتی و قدیمی ساخت نرم افزار بود. تصور کنید یه اپلیکیشن مثل یه ساختمون غول‌پیکر و یک پارچه است. همه چیز، یعنی از دکمه‌ای که کاربر میزنه گرفته تا دیتابیس و منطق اصلی برنامه، همه توی یه واحد بزرگ و به هم چسبیده قرار گرفتن. مثلا یه فروشگاه آنلاین ساده رو در نظر بگیرید. تو روش مونولیتیک، بخش مدیریت مشتری‌ها، کاتالوگ محصولات، سبد خرید، همشون توی یه کدبیس واحد و در هم تنیده قرار دارن. یه جورایی مثل یه جعبه بزرگ که همه چیز توش قاطی پاتیه. خب اوایل کار این روش خیلی هم خوب به نظر میرسه. همه چیز ساده است، توسعه و راه اندازیش هم سریع انجام میشه. ولی امان از روزی که اپلیکیشن شروع به بزرگ شدن میکنه. اون موقع است که این بلوک یک پارچه تبدیل میشه به یه حیوونه کند و شکننده. و مشکلات یکی یکی خودشون رو نشون میدن. میخواید یه بخش کوچیک رو آپدیت کنید، باید کل اپلیکیشن رو از نو مستقر کنید. یه باگ کوچولو توی یه قسمت بی اهمیت، بوم، کل سیستم میخوابه. دیگه حرف از اضافه کردن یه تکنولوژی جدید که نزنیم، تقریبا غیر ممکنه و خیلی پرهزینه است. دقیقاً برای حل همین مشکلات بود که دنیای نرم افزار به یه فکر جدید، یه انقلاب نیاز داشت. و اینجاست که بله، میکروسرویس ها وارد صحنه میشن. ایده اصلی میکروسرویس ها فوق‌العاده است. میگه به جای اینکه یه ساختمون غول‌پیکر بسازیم، بیایم یه شهر کوچیک از ساختمون‌های مستقل بسازیم. هر ساختمون که ما بهش میگیم یه سرویس، کار مشخص خودش رو انجام میده. این ساختمون‌ها با هم در ارتباطن، اما مهم اینه که اگه یکیشون خراب بشه، کل شهر از کار نمیفته. بقیه به کارشون ادامه میدن. پس ببینید تفاوت اصلی کجاست؟ به جای اون بلوک یک پارچه و غول‌پیکر، حالا ما یه عالمه سرویس کوچیک و جدا از هم داریم. انگار که اپلیکیشنمون یه پازله و هر سرویس یه تیکه از این پازله. هر تیکه رو میشه جداگونه توسعه داد، آپدیت کرد یا حتی کلاً عوضش کرد. خب حالا شاید بپرسید این تیکه تیکه کردن چه فایده‌ای داره؟ چه قدرت‌هایی به ما میده که روش قبلی نمیداد؟ اولین و شاید مهمترین مزیتش استقرار مستقله. فکرشو بکنید. شما میتونید سرویس سبد خرید رو آپدیت کنید بدون اینکه سرویس کاربرا یا محصولات اصلا بویی ببرن. این یعنی ریسک خیلی کمتر و سرعت بروزرسانی فوق‌العاده بالاتر. یه مزیت بزرگ دیگه ایزوله کردن خطاست. یعنی چی؟ یعنی اگه مثلا سرویس سبد خرید به هر دلیلی از کار بیفته، فاجعه رخ نمیده. کاربرا هنوز میتونن وارد سایت بشن، محصولات رو ببینن و بگردن. کل سیستم به خاطر یه مشکل کوچیک از کار نمیفته. یا اینو در نظر بگیرید. فرض کنید یه تخفیف بزرگ گذاشتید و یهو ترافیک روی سبد خریدتون 3 برابر میشه. خب تو دنیای میکروسرویس ها شما میتونید فقط ظرفیت همون سرویس سبد خرید رو 3 برابر کنید. لازم نیست کل اپلیکیشن رو قوی تر کنید و منابع رو هدر بدید. این یعنی مقیاس پذیری دقیق و هوشمند. و این آزادی ها فقط فنی نیستن، به تیم ها هم میرسه. هر تیمی میتونه مالک یه سرویس بشه. تیم محصولات میتونه با جاوا کار کنه، تیم کاربرا با پایتون. دیگه لازم نیست همه از یه تکنولوژی استفاده کنن. این یعنی تیم های کوچیکتر، متمرکزتر و سریعتر. خب تا اینجا همه چی عالیه. ولی یه سوال مهم پیش میاد. اگه این همه سرویس از هم جدا هستن، چطوری با هم حرف میزنن و یه اپلیکیشن یک پارچه رو به ما نشون میدن؟ اینجا یه جزء کلیدی به اسم API Gateway وارد بازی میشه. API Gateway رو مثل یه نگهبان یا یه اپراتور دم در ورودی در نظر بگیرید. هر درخواستی از طرف کاربر میاد، اول میرسه به این نگهبان. بعد نگهبان یه نگاهی به دفترچه تلفنش که تو دنیای فنی بهش میگیم سرویس دیسکاوری میندازه، میبینه این درخواست مال کدوم سرویسه و بعد درخواست رو به همون سرویس مربوطه هدایت میکنه. در آخر هم جواب رو از سرویس میگیره و به کاربر برمیگردونه. اما میدونید که هیچ چیز بی‌نقص نیست. این همه قدرت و انعطاف پذیری هزینه‌های خودش رو هم داره.
میکروسرویس ها یه سری چالش ها و پیچیدگی های جدید با خودشون میارن. مثلا پیدا کردن یه باگ وقتی بین چند تا سرویس پخش شده خیلی سخت‌تر از پیدا کردنش توی یه برنامه یک پارچه است. انگار که دارید دنبال یه سوزن تو چند تا انبار کاه می‌گردید. نظارت کردن روی همه سرویس کوچیک، مدیریت تنظیماتشون و اتوماتیک کردن همه چیز، اینا همشون چالش‌های جدیدی هستن. و یه چالش خیلی خیلی مهم دیگه، دیتاها. تو دنیای مونولیت، دیتابیس خودش حواسش به یک پارچگی داده ها بود. اما وقتی هر سرویس دیتابیس خودش رو داره، این وظیفه سنگین حفظ یک پارچگی داده ها میفته رو دوش خود اپلیکیشن. این واقعاً کار رو پیچیده میکنه. خب با این همه خوبی و بدی که گفتیم، بالاخره چی شد؟ آیا همه باید برن سراغ میکروسرویس ها؟ اینجا یه نکته خیلی کلیدی وجود داره. میکروسرویس ها یه ابزار فوق‌العاده قدرتمند برای سازمان های بزرگ با تیم های مستقل و زیاده، ولی برای یه استارتاپ کوچیک این همه پیچیدگی عملیاتی معمولاً یه بار اضافیه که فایده‌ای نداره. پس جواب اینه، نه، برای همه مناسب نیست. و در نهایت همه چیز به این سوال برمیگرده. برای پروژه بعدیتون شما به یه صخره بزرگ و محکم نیاز دارید یا به مجموعه‌ای از سنگریزه‌های چابک و انعطاف پذیر؟ این انتخابیه که میتونه سرنوشت پروژه شما رو تعیین کنه.